سلام به همه شما دوستان عزیز، امیدوارم که خوب و خوش و سلامت باشید. من امروز میخوام خورشت اسفناج درست کنم. اگه دوست دارین شما با من همراه باشین ببینین که من چطوری درست میکنم. خب من اولین کاری که میکنم اسفناجایی که خریدم پاک میکنم. این اسفناج رو من خریدم، اسفناج تازه است، 500 گرمیه، تو همه فروشگاه ها پیدا میشه. البته منظورم توی آلمانه. یه چند دقیقه من اسفناجا رو توی خیس میدم که اگه یه موقع گلی یا شنی چیزی داشته باشه در بیاد. اینا گل که ندارن، شاید یه مقدار شنی یه موقع باشه، از توش در بیاد بعد میشورمشون. خب اینا الان خیس خوردن دیگه، کافیشونه. من از آب در میارم. یه بار دیگه هم میشونمشون دیگه بسشون میشه. دیگه الان میذارم آبشون کشیده بشه. بعد از اینکه آبشون کشیده شد خوردشون میکنم و میذارم که آب پز بشن. خب الان پیازا رو خورد میکنم. پیازا رو نگینی خورد میکنم. سعی میکنیم که خیلی درشت خورد نکنیم پیازامون رو. ریز خورد میکنیم که بهتره برای این غذا. خب پیازا رو خورد کردم. گاز رو روشن میکنم. خب نمک رو باز قرار میدم و پیازا رو هم میذارم داخلش که سرخ بشه. مقدار روغن میذارم داخل مایتابه، ببخشید داخل قابلمه. چون من یه مقدار آلو دارم، آلوها رو 1 ساعت من جلوتر خیس کردم. شما حتما این کارو بکنید به خاطر اینکه قشنگ داخلش نرم بشه و سریعتر پخته بشه. اسفناجا رو یه مقداری خورد میکنم، نه خیلی زیاد، ولی یکم خودشون میکنم که خیلی درشت نباشن. بعد میذارم اینا هم بخار پز بشن. میذارم داخل قابلمه که بذارمشون تا اینکه اینا یه مقدار بپزن.
پیازام یه مقدار سرخ شدن. یکم زردچوبهشون اضافه میکنم. اندازه یه قاشق چای خوری. دو تا حب سیر داریم که من یه دونه حب سیر رو الان اینجا ریزش میکنم و به پیازا اضافه میکنم. و حالا مرغمون رو اضافه میکنم. تفتم رو میدم. من یه دونه رون استفاده کردم، یه دونه سینه. شما حالا اگه دوست داشته باشید میتونید فقط سینه برید. یکم رنگ مرغا که عوض بشه دیگه بهش آب اضافه میکنم و میذارم که بپزه. این دیگه الان کافیه. رنگش هم کاملا تغییر کرده. من آب اضافه میکنم. 2 لیوان آب جوش بهش اضافه میکنم. میذارم بپزه. برای خورشت اسفناج ما خیلی آب استفاده نمی‌کنیم. بخاطر اینکه می‌خوایم همین آب بمونه تا آخر خورشتمون. زیاد این خورشت نباید آبکی باشه. این الان من 2 لیوان آب ریختم و میذارم که با همین بپزه. درشو میذارم. زیرشو کم میکنم. اجازه میدم که بپزه. الان یه دونه پیازم من خورد میکنم. نگینی بازم. اینم خیلی درشت خورد نمی کنیم. سعی میکنیم که ریز بردش کنیم. خب قابل من گوشتم داغ شده. حالا یه مقدار روغن میریزم توش. و پیازا رو بهش اضافه میکنم. این پیازم یه مقدار سرخ شده. یه حبه دیگه سیر دارم، اونم خورد میکنم و پیازا اضافه میکنم. یکم هم زردچوبه اضافه میکنم. الان اسفناج رو اضافه میکنم به این پیازا. هیچ آبی هم من توش نمیریزم چون اسفناج به اندازه کافی خودشون آب دارن. وقتی آب پس شدن، آبشون کاملا کشیده شد، اون موقع اضافهش میکنم به مرغا. اون درش هم میذارم. زیرش هم خیلی زیاد نیست، حرارت متوسط. مرغامون هم داره میپزه. خب الان همونطور که میبینین آب اسفناج خیلی کم شده. حجمشون کم شد. اسفناج همیشه خیلی حجمه ولی وقتی که پخته میشه
کاملا حجمش کم میشه. هنوز آب داره، حالا یه مقدار دیگه این آب باید کشیده بشه. بعد اضافه هم مرغا. خب دوستان عزیز، مرغمون هم پخته، اسفناج هم آبشون کاملا کشیده شد. حالا من میریزم توی این مرغا. این مقدار من بهش نمک اضافه میکنم. الان یکم فلفل سیاه اضافه میکنم. حالا درش رو میذارم، زیرش رو کم میکنم دیگه. خب الان دیگه من آلو رو اضافه میکنم به مرغا. آبش هم دون نمیریزم چون کمطور که گفتم آلو رو قبلا شستم، کاملا تمیز بودن. و دیگه این آبو میریزم داخل خورشت، خیلی هم زیاد نیستش. و میذارم که یه نیم ساعتی هم با این خورشتمون بجوشه، یعنی آلوها بجوشن با خورشت تا مزه هاشون به خورده هم بره و با هم دیگه مخلوط بشه. حالا من 2 قاشق شکر به این اضافه میکنم و این یه مقدارم زعفرون اضافه میکنم. حالا دیگه میذارم همون نیم ساعت که گفتم این بجوشه تا جا بیفته. غذامون آماده شد، من سرو کردم. ببینین که چطوری شده. البته خیلی خوشمزه شده، جای همتون خالی. امیدوارم که شما هم خوشتون اومده باشه، برای خودتون درست کنید، بخورید و از خوردنش لذت ببرید. مرسی که همراه هم بودین. به خدای بزرگ میسپارمتون. خدا یار و نگهدار همگی.